ببینم شماها چی میگید. اومدم یه لحظه چشمم خورد به یه دونه کامنت خیلی بد. خب اب نداره باشه. به حرفای خودت اعتقاد نداری؟ اعتقاد بالای اعتقاد. حرفای من عمل منه. شما میتونید بیایید زندگی منو ببینید دیگه. حرفای من میدونید، الان یه خانمی برای من نوشته بود، میگفت من خیلی جلسات میرم ولی خیلی زود خسته میشم. بعد گفت ساعت ها میتونم بشینم پای صحبت تو. میدونید چرا؟ چون صحبت های من کتاب، از اون کتاب که نیست، هرچی از تجارب زندگی خودمه، واقعیته. واقعیتم زیباست، واقعیتم دلپذیره. من خودم وقتی یه کسی میخواد بیاد از زندگیش بگه، اصلا دو تا گوش دارم، دارم دو تا گوش دیگه هم بگیرم بشنوم. چرا که واقعیت، کتاب واقعی، رمان که نیست. زیبا، نظرت درباره ازدواج سفید چیه؟ ازدواج سفید کلن، من در مورد ازدواج که از بنیان باهاش مخالفم. من اعتقاد به روابط آزاد دارم، چون ازدواج هر جو، حتی وقتی میای دوست پسر دوست دختر میشی یا میگی این دوست دختر منه، این کلمه من که میاد همونجا مالکیت میاد، این دوست پسر منه همونجا میخواد بگه که خب دیگه، یعنی تو طرف من نیا، کسی هم طرف اون نیاد. یک سری قالب ها، یک سری مسائلی میاد اینجا ما رو باز محدود میکنه. خب و کلن یک یه استوری دارم که پای بندی. خب چرا با دستای خودمون پای خودمون رو میبندیم؟ یه رابطه، یه حسی، رابطه به وجود میاد، حسی به وجود میاد. خب من به این حس خودم لبیک میگم، دوست دارم حسمو، میرم با یه حسم با ارتباط برقرار میکنم. اگر کسی با من واقعا وجود منو میخواد، چرا من باید حتما توی یه قرارداد خاصی بذارمش؟ بیا ما با هم دیگه اینجوری باشیم اونجور، با خودش میشه. من اگر با تو دوستم، تو اگه با من دوستی، من اگر با تو یه رابطه خوبی دارم، همیشه میمونه، میاد. این رابطه آزاد میشه، این رابطه از خودش رو، از اون مناسبات، اون چیزایی که القایی که توی جامعه هست، خودش رو خارج میکنه. و اما ازدواج سفیدی که این خانم مطرح کرد، ازدواج سفید در بین نسبت به ازدواج سیاه که روی کاغذه یه درجه بهتر، یعنی بین بد و بدتر، اگه آدم بخواد انتخاب بکنه، بد بین بد و بدتر، بد و انتخاب بکنه، ضررش کمتره. خب و خوشبختانه الان توی ایران این مسئله که روی کاغذ نیاد، این چرت و پرتای مثل مهریه و نمیدونم جهاز جهیزیه و نمیدونم چرت و پرت دیگه، اصلا حال آدم هم به هم میخوره از این که اینا رو بیاره بزنه که این با مناسبات و این خواستگاری و نمیدونم فلان و بهمان و قرون وسطا، قرون وسطا، عهد دقیانوس اینا. بالاخره این توی این ازدواج سفید اینا نیست، طرف میره با هم زندگی میکنن فلان. اما خب به هر حال این مسئله رو من تایید میکنم از این جنبه که وقتی که باید در یه شرایطی قرار میگیره، خب طرف این بهش الان توی جامعه ایران این مسئله بهش یه مقدار رسمیت داده میشه، خوبه. یعنی یک تکیه‌گاهیه برای دخترها و پسرها و اینا که یه ذره از این قالبا بیان بیرون که حتما برن ازدواج بکنن، بلکه میتونن غیر این ازدواج رو هم داشته باشن، ازدواج رسمی. هفته گذشته یه مسئله رو، همچنین مسئله رو ما با یکی از بچه های گروه داشتیم که البته الان تو فاز، فکر کنم خیلی، البته شاید تو لایف باشه ولی خب توی گروه رفته از گروه، به خاطر اینکه فکر میکنم تو فاز بحران هایی که پیش اومده داره خودش رو به هر حال بازسازی بکنه، که این خب طبیعیه، این اتفاقات خیلی تو گروه میفته که بچه ها میان بعد میرن، باز دوباره میان، باز میرن، خیلی میان.
داستان کتیه که رفت مسئله ارتباطش رو با دوست پسرش رو که مادرش همش ازش به عنوان اهرم سرکوب استفاده میکنه. بابات نفهمه. البته مامانش اسم سیما خانم، اگر سیما هم اینجا هستش امیدوارم منو لایو منو ببینه، و این مسئله رو به عنوان اهرم سرکوب از این دختر استفاده کرده بود. بابات بفهمه بیرونت میکنه، بابات فلان بکنه، اینجوری اونجوری. آخر سر ما گفتیم بگو به باباتم، بگو این مسئله مشخص بشه. کتی خیلی برخورد خوبی کرد. من بهش گفتم ببین به هیچ عنوان در صدد متقاعد کردن بابات نباش، فقط حرفاتو بزن. پدر مادرش حالا با تمام این احوال و اینها خیلی شبیه پدر مادر من بودن، پدر مادر من بودن، چون پدر مادر منم بی کتک و نمیدونم یه بروتال خشونتبار اینا متوسل نمی شدم، ولی خیلی با سیاست. خیلی جالب، مثلا شناسنامه رو گفتن، شناسنامه رو میزن، تو نظراتتو گفتی، ما هم نظراتمونو گفتیم، تو اگه میخوای انتخاب بکنی مثلا فلان، از این محروم میشی، از این محروم میشی، از این محروم. حداقل یه فرهنگ گفتگویی بود. از این جنبه خب من پدر مادر خودم رو یه درجه بالا میدونم، از این جنبه که به خصوص پدرمو، مادرم یه ذره های و هویچی بود، آی اوی فلان، ولی پدرم خیلی برخورداش منطقی تر بود. و این یکی نوشته مرگ بر ازدواج. آره راست میگه. آره بابا، مرگو به این چیزا بگید، نه مرگو به آدما نگید، که مرگو به فرهنگ غلط بگید، مرگو به سیستم غلط بگید، مرگو به این چیزا بگید، مرگ. من همیشه میگم با افراد، با هیچ فردی من مشکلی ندارم، بلکه با فرهنگ غلط مشکل دارم. من کتی هم تو این رابطه میره، خیلی تبریک میگم بهش که خیلی قشنگ میره با پدرش میگه و به پدرش رابطه رو میگه. پدرش هم میگه که خب حالا تو اگر بخوای ازدواج سفید بکنی و بخوای بری و اینها، تو جایی تو این خونه نداری، برو فکراتو بکن. و اومد توی گروه با ما صحبت بکنه که از نظر اینکه اگر چه جایگاهی داره، چه موقعیتی داره. بعد گفت من به کجا برم، آیا برم پیش دوست پسرش، دوست پسرشم منتها اونم. خیلی جالب شد اینا، حرفایی که در گروه بودی هفته گذشته، و گفتم که به دوست پسرت هم میگی که دیگه نمیدونم شطور سواری دولا دولا نمیشه. رفته بود دوست پسرش مثلا اینو به عنوان یه دوست معمولی معرفی کرده بود، نگفته بود من با این سکس دارم، نگفته بود مثلا من، مثلا هی هم بهانش این بود که نمیدونم خانوادم مذهبیه، که ما هم اینو گفتیم اینو همش توجیه. دوستش هم که اسمش پیمان بود، اونم قرار بود که با خانوادش مطرح بکنه و اینها تکلیف ها رو روشن بکنن. مرگ یه بار، شیون یه بار. حالا این پسر واقعا اگر دوست داره کتی رو، میاد علنا دفاع میکنه. اگر این خانوادهش بگه که نه ما نمیخوایم، اونم بگه نمیخوایم، اینا خب باید با شرایط جدید خودشون رو آداپته کنن، بشینن بگن خیلی خوب ما اینو ندم. مثل موقعی که پدر من، منم اون موقع چند سالم بود، 26 سالم بود، یه شناسنامه، گفتن اگر به حرف ما گوش نمی کنی و نمی خواهی شرایط ما رو بپذیری، تا صبح وقت داری. بابام هم خیلی راحت آور شناسنامه رو داد، گفت نه اینکه بهت نمیدم. شناسنامه رو گذاشت اونجا، خب چنان شناسنامه مال من بود دیگه، گفت اگر می خواهی که بری و راهت رو از من و مامانت و خانواده ما جدا کنی، ما صبح بلند شیم ببینیم این شناسنامه روی میز نیست، دیگه تا روز قیامت با تو کاری نداریم. اگر شناسنامت روی میز بود، من دیگه هر چی امکانات بخوای، خونه بخوای، فلان بخوای، بهمان بخوای، ماشین، هر چی که بخوای ما بهت میدیم، ولی همه چی صبح تعیین میشه. این کتاب زینبه. آخه اونجا هم که بود، اون شبی که مامانم بابا
آخه اون شب خیلی شب سختی بود، خیلی برای من شب سختی بود. عکسش هم اینجا گذاشتم. صبح شناسنامه مو برداشتم و اومدم. از اون ور جمالم همه چیزو از دست داده بود. حالا شما که چی؟ نه بچه دارید نه چیزی. جمال یه بچه 1 سال و نیمه با یه بچه 4 ساله اومد گفت زینب منو میپذیری؟ هیچی ندارم، هیچی. منم گفتم منم هیچی ندارم. گفتم خودمونو که داریم. شغلش ازش گرفتن، خونش ازش گرفتن، خونه مصادرهشو گرفتن، همه چی همه چی. فقط یه دونه زن همسر سابقش یادش رفته بود، جارو برقی اون. مامان من یاده این که دوستمون میگفت میخوام دوست دارم قنداد. مامان من یادش رفته بود علنگور از من چیز دستبنده از من بگیره. اون جارو برقی هم برای جمال مون. هیچی، مادر جمال به ما یه اتاق داد، یه اتاق کوچولو 4 نفر با دو تا، یه زن و شوهر که من و جمال بودیم و با 2 تا بچه کوچیک. گفتم میریم جلو، میریم جلو. بعد گفتم گو از سپاه هم بیرونش کرده بودن، اخراجش کرده بودن، بی پول، بی خانه، بی ماشین، بدون جواهرات، من یه شناسنامه، اون هم 2 تا بچه. البته 2 تا بچه برای من هدیه بزرگی بود. بهترین لحظات با این بچه ها داشتم. و مادر شوهرم، حالا داستانش هست دیگه، نمیخوام وارد اون بشم. میخوام اینو بگم بهتون، به کتی و پیمان گفتم بابا میتونید ولی تکلیفتون رو روشن کنید، دروغ نگید به هم دیگه که حالا مثلا یه سکسی من میخوام بکنم با اون، این مامان من بگه که به بابات میگم، اون یکی بگه که نمیدونم فرض کن مذهبی، مامانم ناراحت میشه، بشه ناراحت میشه، تو بیرونت میکنه. بکنه تکلیفت که روشن میشه دقل عزیز من. گوشواره هم نیفتاده بابا، یه گوشواره بیشتر ندارم، این یه دونه ای بود، اینم نخریدم، اینم برو دوچرخه بودم رفتم پیاده پیداش کردم. بچه یه چیز یادم اومد بهتون بگم، پوزیه به من گفت زیبا لایف میذاری تو رو دیگه نرو بگی که این لباس ها رو این داده اون داده. دیشب خونش بودم، کلی لباس داده به من خوشگل، اون ورده توی یه چیزی اینا. گفتم که فوزی دفعه پیش یه بار یه لباسی داده بودی، گفتن این خیلی خوشگله. گفتم فوزی اینا رو اینو پوشیده، بعد که خود دلشو زده دادم به من، داده به من. بعد یکی توی لایو نوشته بود برو ای نمیدونم، توی یکی نوشته بود برو که نمیدونم دختر افغان فلان اینا برای تو چیز کرده، لباسش کهنشو به تو داده. بعد گفتش راست میگی این حرفو زدن، زیبا نگو که اینجوری تحقیرت نکنن. گفتم بابا چه تحقیری، تو خب خوشت نیومده آوردی دادی به من دیگه، حالا هم اینا رو به من، این لباس و یه سری لباس دیگه هم آورده. بعد گفته بود خواهش میکنم اینا رو برای لایوات بذار، ولی دیگه نگی یا که من دادم یا کسی دیگه دادم، بگو خریدم. گفتم بابا من کی لباس میخرم آخه من بگم خریدم. حالا یادم افتاد اومدم مثلا نگم، این جریان گوشواره باعث شد اینم بگم. خب لباست هم خیلی قشنگ. آره باور کن دیروز داده گفت زیبا، الانم قبل از لایف زنگ زده اینا رو بپوشی. گفتم باشه میپوشم. خب سواج سفیدم گفتم راننده های این اون دیگه. یه ذرم اینجوری کنم برای بچه هایی که دوست دارم، من مامو اینجوری کنم، من بچه هایی که یه سری چیزا رو دوست دارم همیشه براشون انجام میدم. آخه خنده همو دوست داری، مرسی عزیزم، به خاطر تو بیشتر خندیدم، البته خندم اومد سر اینجوری. چه دلبرانه، چه دلبرانه، ما هم مدرس میگی چه دلبرانه. بچه دیدید این دلبرانه رو برداشتن تو پیجای دیگه هم گذاشتم. بچه ها بای بای.